این که شما الان گفتید ما تسلا رو آوردیم باز کردیم، این کار غیر قانونی نیست در دنیا؟ تو دنیا که آره، منتها ما به عنوان محقق این کارو کردیم دیگه. بحث تحقیقاتی نگه می‌دارید ماشین تسلا رو. اون پشت هستن، آره چند تا هستن که بالاخره ماشین خریدیم دوست داشتیم بازش کنیم، میگم که نکردیم. ماشین خودمونه، دلمون آره بازش. چون ببین بحث الهام گرفتن دیگه، ما هیچیو کپی نمی‌کنیم. همه دنیا همینطورن، حتی تو طراحی هواپیما که صحبت کردیم این پشت بود، چادر روش بود که تونستیم یواشکی اینجا گذاشته بودید. نه دیگه گذاشته بودیم که خاک هم گرفته. ببینیمشون ماشینا رو. این الان یه تسلای کاملا برقیه که الان داره استفاده میشه تو دنیا، سوارش میشن و داخلش هم چیزی دیده نمیشه، عملا همه چی پوشیده است دیگه. این قسمت دیگه همون شبیه همون قسمتی که ما داریم پوشیده است. خب بخیر بچه‌ها بازش کردن الان. خب تا خب چون هم یه مقداری جلو بلندتره و فضای مقداری تو خودرو برقی جمع‌تر میشه، خب یه جای وسیله بار همون جلو طراحی کرده. یعنی موتور و ایناش کوچیک‌تره، جلوش هم میتونه فضا داشته باشه. باتری هم داره، درسته؟ باتری استارتر دیگه برای باتری استارتر. و داخلش هم ببینیم. شبیه همونه دیگه. این که بهت گفتم به این ماشین ارزان‌تر میشه سر اینه. درسته. شما به جای دسته دنده و کلی ابزار و راهنما و تشکیلات اینجا فقط یه اسکرین داری. هر چی نیاز داشتی اینجا دیگه توی اسکرین میتونی ببینیش. ممکن چی شد؟ یه پیامش دادی داره کار میکنه. الان باز شد. خب ممکنه که یه نفر که الان ما رو داره میبینه بگه آقای معاون علمی، من دلم میخواد این ماشین رو سوار شم. شما طراحی رو نگاه، زیبایی رو نگاه، قدرت رو نگاه، شما میگید من میخوام بسازم، تو باید اون رو سوار شی. من اینو نمیگم. من اینو نمیگم. اونی که من به عنوان معاون علم و فناوری دوست دارم اینه که جوان ایرانی یه خودروی سوار بشه که دوستش داره، حس خوب بهش داره و کاملا حالش خوب میکنه. در این اندازه.